ببین اینقدر جیگرم خونک شد. چرا؟ میگه حضرت آقا امشب رفتن حسینیه‌شون اونایی که میگفتن آقای ما میترسه. لبیک یا حسین، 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 لبیک. جان بگو الو بین ندعی ابن ندعی قدک از بین الستین بین السلة و السلة و هیهات من الزلة. لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین.